کودکی را مادر از عالم گذشت، رفت مادر در رهی بی بازگشت. کودک از حسرت محزون میگریست، در میان آب و گل روز نشست. او همه خواست مادر سازد زگیل، بهر خود تا از یتیمی باز رست. پرزیلای اندامش و مشغول کار، واندم او را پدر پیشش گذشت. پرزیلای فرزند خود را دید و گفت این چه صورت هست؟ چی داری بند و بست؟ گفت پسر ای پدر، گفتی که ما را خدا ساخته است از گیل، تو را در یاد هست؟ گفت پدر آره پسر جان گفته‌ام. گفت پسر که خاک دارم من به دست، گفت دوباره مادرم را من ز خاک سازم باشد مرا او سرپرست. مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من که جان میدم برایت همدم تنهاییم. من همیشه کودکم آغوش تو جای من است، من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است.